من باز هم مرزهای طراحی مدارات برق صنعتی رو شکستم و یک مداری طراحی کردم که شما حتی تصورش هم نمیتونید بکنید. طراحی این مدار حتی با PLC هم دشواره، اما من این کار رو بدون PLC و فقط با تایمر و رله انجام دادم. تو برنامه شبیه ساز مدارات برق صنعتی سیم و رله این مدار رو براتون طراحی کردم. بریم اونجا تا عملکردش رو ببینید. حالا بیایید این مدار عجیب و جالب رو با همدیگه بررسی بکنیم. الگوریتم این مدار به این شکل هستش. توی این مدار فقط یک شاسی استاپ وجود داره. ببینید دوستان، این شاسی استاپ اینجا مشخصش میکنم. حالا کل مدار رو به شما نشون میدم. ببینید هیچ گونه شاسی دیگه‌ای وجود نداره، فقط یک شاسی استاپ. شما قراره با این شاسی استاپ هم این مدار رو روشن بکنید هم خاموش. بله درست متوجه شدید. تو این مدار شاسی استارت وجود نداره و فقط همون تک شاسی استاپ قراره برای شما هم عملیات استارت این مدار رو انجام بده، هم عملیات استاپ مدار رو. بیاید دونه به دونه المان‌ها و قطعاتی که برای طراحی این مدار به کار بردم و به شما معرفی بکنم. این میشه یک رله، یه رله ساده هستش، اسمش گذاشتم رله شماره 1. این هم یک تایمر تأخیر در وصل، تایمر شماره 1. این هم کنتاکتوریه که ما قرار روی اون کار بکنیم و به اون فرمان بدیم و قراره که با این شاسی استاپ اون رو روشن و خاموش بکنیم. یه دونه تایمر تأخیر در وصل دیگه هم اینجا داریم، تایمر شماره 2 و یک رله هم اینجا داریم، رله شماره 2. این هم میشه یه دونه کلید فیوز و این هم همون شاسی استاپ هستش. این تیغه بسته از رله شماره 2 هستش و اینجا هم یک تیغه باز از کنتاکتور شماره 1 قرار دادم و اینجا هم یک تیغه باز از تایمر شماره 1 قرار دادم. این قسمت مدار هم یک تیغه بسته از رله شماره 1 قرار دادم و اینجا هم باز یک تیغه بسته از رله شماره 1. رله شماره 1 هم که اینجا هستش و یک تیغه باز از تایمر شماره 2 در این نقطه قرار گرفته. حالا میخوام این مدار رو برای شما شبیه سازی بکنم و ران بکنم تا عملکردش رو ببینید. توی ویدیوهای آینده این مدار رو به صورت واقعی با تجهیزات واقعی برای شما سیم بندی میکنم و اونجا هم برای شما خروجی میگیرم تا مطمئن بشید که این مدار امکانش هست که طراحی بشه و عملکردش وجود داره. خب برای اینکه این مدار رو من بتونم راه اندازی بکنم، اون بالا سمت چپ دکمه پلی رو باید بزنم تا این مدار آماده شبیه سازی بشه. الان ببینید اون قسمت مدار به رنگ قرمز شد، یعنی اینکه سیم فازش وصل شد و این قسمت پایین که به رنگ آبی شد یعنی اینکه سیم نل و جریان نل وصل شده. من باید کلید فیوز رو وصل بکنم. یک ضربه که بهش بزنم کلید فیوز وصل میشه. بلا فاصله رله شماره 1 و تایمر شماره 1 عمل میکنه. رنگ های قرمزی هم که شما میبینید نشونه اینه که جریان فاز تا اونجاها رسیده. خب ببینید الان با عمل کرده رله شماره 1 و تایمر شماره 1 چه اتفاقاتی افتاده. یه سری از تیغه هایی که ما اینجا توی این مدار قرار دادیم باز و بسته شدن و جهت هاشون تغییر کرده. الان اجازه بدید یه خروجی ازش بگیرم و این شبیه سازی رو انجام بدم. در انتها میریم و این مدار رو با هم تحلیل میکنیم تا شما قلقه ها و روش های طراحی بتونید از اینجا یاد بگیرید. شاسی استاپ رو وقتی من تحریک بکنم کنتاکتور شماره 1 KM1 باید روشن بشه. ببینید کنتاکتور شماره 1 روشن شد و تایمر شماره 2 هم روشن شد
اما ما کاری به تایمر شماره 2 نداریم. اون خروجی ما میشه کنتاکتورمون. حالا من میخوام با همین شاسی استاپ این کنتاکتور رو خاموش بکنم. ببینید چه اتفاقی میفته. بلافاصله کنتاکتور خاموش شد. حالا این سیکل قابل تکرار هستش و من اگر شاسی استاپ رو تحریک بکنم باز کنتاکتور شماره 1 روشن میشه. اینجا رو ببینید، کنتاکتور شماره 1 روشن شد و به دوباره با تحریک شاسی استاپ این کنتاکتور خاموش میشه و هر بار که این کار من انجام بدم فقط با تحریک همین شاسی استاپ این کنتاکتور خاموش و روشن میشه. یه نکته مهم قبل از این که من بخوام الگوریتم این مدار رو تشریح بکنم وجود داره. 2 تا تایمر ما داریم، تایمر شماره 1 و تایمر شماره 2. من اینا رو روی 1 ثانیه قرار دادم، اما شما نیاز نیست در واقعیت این تایمرها رو روی 1 ثانیه قرار بدید، چون توی این شبیه ساز مدارات برق صنعتی تایمرها کمتر از 1 ثانیه قابل تنظیم نبود، من مجبور شدم روی 1 ثانیه قرار بدم. اما شما در عمل روی 0.2 ثانیه قرار بدید. روی 0.2 ثانیه کافی هستش که این تایمرها تنظیم بشه. حالا الگوریتم این مدار رو ببینید. من اون کلید فیوز رو قطع میکنم و 1 بار دیگه وصل میکنم. ببینید با 1 تأخیری تایمر شماره 1 متصل شد، اما رله شماره 1 بلافاصله وصل شد. حالا بیاید اینجا چه جریانی امکان داره به کنتاکتور شماره 1 برسه. ببینید تنها جریانی که وجود داره و امکان داره به این کنتاکتور برسه از طریق تیغه بسته K1 هستش که با فعال شدنش الان باز شده. خب من الان اگر 1 لحظه رله شماره 1 رو خاموش بکنم چی میشه؟ ببینید این رله شماره 1 لحظه اگر خاموش بشه و دوباره وصل بشه مثل عملکرد شاسی استارت میشه. کافیه این نقطه مدار 1 لحظه بسته بشه تا یک جریانی به کنتاکتور شماره 1 برسه و این تیغه خود نگهدار KM1 هم بسته بشه و کنتاکتور شماره 1 متصل بشه و مگنت کنه. ببینید من 1 لحظه شاسی استاپ رو تحریک میکنم، رله شماره 1 K1 خاموش میشه و اینجا تیغه بستش که الان بازه 1 لحظه بسته میشه و باعث میشه کنتاکتور شماره 1 مگنت کنه. نگاه کنید به این تیغه که الان علامت میذارم، 1 لحظه بسته میشه و باعث میشه که کنتاکتور شماره 1 روشن بشه. حالا مشابه این اتفاق زمانی میفته که شما میخواید شاسی استاپ رو به دفعه دوم تحریک بکنید. چه اتفاقی میفته؟ در انتهای این مدار 1 تیغه بسته از رله شماره 1 قرار دادم که الان باز شده. وقتی که 1 لحظه با استفاده از اون شاسی استاپ رله K1 رو خاموش میکنم، این تیغه بسته میشه، 1 جریان به رله شماره 2 میرسه و باعث تحریک اون میشه. همین که این رله تحریک میشه و عمل میکنه، 1 تیغه بسته از این رله در این نقطه مدار قرار دادم و 1 لحظه این تیغه باز میشه و کل مدار ما رو خاموش میکنه. و الان این شاسی استاپ رو بزنم، ببینید این تیغه بسته K2 1 لحظه باز میشه و کل مدار خاموش میشه. شما قطعاً با دیدن آموزش‌های من تبدیل میشید به یک طراح ماهر مدارات برق صنعتی. من قبلاً یک سری ویدیوهای دیگه هم توی این کانال قرار دادم و طراحی‌های خاصی هم اونجا وجود داره. مثلا یکی از اونها مداریه که شاسی استارت و استاپش برعکسه، یعنی وقتی شما بخواید اون مدار رو روشن بکنید باید شاسی استاپ رو تحریک بکنید و وقتی میخواید اون مدار رو خاموش بکنید باید شاسی استارت رو تحریک بکنید.
اگر تا به حال عضو کانال من نشدید ممنون میشم اون دکمه سابسکریب یا مشترک شدن رو بزنید، اون دکمه زنگوله رو هم فعال بکنید و منتظر آموزش های بعدی من باشید.